اولین سال است که روزه گرفته. 9 ساله شده. در شمال هند زندگی می کند. در کشمیر. خیلی خوشحالم که میتونم روزه بگیرم و کنار خانوادم افطار کنم. ماه رمضان کشمیر با ماه‌های دیگه فرق می کند. پدر بزرگم مردم رو برای سحر بیدار میکرد. بعد از او پدرم و الان 3 ساله که من این کار رو انجام میدم. ماه مبارک چهره دانشگاه‌های کشمیر را هم عوض کرده. دانشجویان ظهرها در فضای باز دانشگاه نماز برپا می کنند. در مساجد و مراکز دینی تلاوت کل قرآن برنامه ثابت کشمیری هاست. من هر روز برای تلاوت قرآن اینجا میام. بعضی از کیلومترها دورتر خود را به جلسات قرآن میرسانند. امروز این جلسات در مناطق مختلف کشمیر برگزار میشه. البته من از جای دور میام. سید اجاز در ایران تحصیل کرده و حالا به زادگاهش کشمیر برگشته. اینجا جلسات روحانی قرآن کریم نبود. مردم تک تکی میخوندن. این جلسات شروع شد و هر روز این جلسات رو به افزایش است. این فرهنگی است که میخواهند در ماه‌های دیگر هم آن را حفظ کنند. باید معنویت این ماه رو در ماه‌های دیگه هم حفظ کنیم. در حالی که خیلی افراد به فرهنگ غربی گرایش پیدا کردند، جوانانی هستند که با قرآن انس دارند. معنای آن را هم یاد میگیرند. ما مدیون برگزار کنندگان این جلساتیم و از اونا تشکر میکنیم. اونا در آشنایی مردم کشمیر با اسلام و قرآن خیلی موثر بودند. در جلسات قرآن شهدا مهمان کشمیری ها هستند. کشمیری ها آنها را در ثواب تلاوت قرآن شریک می کنند. در کشمیر در شمال هند نزدیک به 8 میلیون مسلمان زندگی می کنند. مغازه های این منطقه در پایان روز قبل از اذان مغرب بسته می شود تا به افطار برسند. سید محمد برهان، خبرگزاری صدا و سیما، کشمیر تحت کنترل هند.